لفته بعد زندان جانگیرتر بود. برداشت رفت تو باشگاه عبدال اسم نوشت. کیسه و دستکش که دید خوشش اومد، اما وقتی فهمید بوکس با دعوا فرق داره ول کرد رفت. برای بار سوم رفت دم کشتی. رافائل پرسید کارگر نمیخواین؟ رد پارگی ها و جوش خوردگی های بی بند و بخیه صورتش طوری بود که کشتی جنگی هم نمیگرفتش، چه برسه رافائل که مثل الماس بود و به قول علی سیگاری خاک تو سر شاه که خودش نمی آمد آنجا زندگی کند. شب نور زرد چراغهاش که می افتاد تو آب، صدای پیانوهاش که دست باد می آمد، بو استیکاش که مساوی تقسیم می شد تو خونه ها. لفته بی اختیار می رفت تو سرپله و از همانجا به یک تکه اروپا که اشتباهی از ایتالیا جدا شده بود، موج آورده بود، چسبونده بودش اسکله بوشهر، نگاه می کرد. 2 ماه بعد تو فلکه ششم بهمن در حالی که از گشنگی لاغر شده بود به ممسن پاسبان گفت یه آدمی که خیلی قبولش دارم میگه به خاطر سروریش من که رافائل نمیگیره تام، و رفت سمت دلاک گوشه پیاده رو که یکو از تو دکه علی سیگاری یکی گفت صدای انقلاب شما را شنیدم. ممسن پرسید کیان علی؟ گفت شاه، و رادیو را گرفت بالا و برگشت. لفته داشت با دلاک روبوسی میکرد. گفت لفته برگشت نگاه کرد. ممسن گفت کوتاه نکن به دردت میخوره. که به دردش نخورد. ریش و اطاعت به درد میخورد. برای ریش و جسارت کار نبود. لفته جسور خالی هم نبود، وحشی بود. یک ترس دائم داشت، بچه‌هاش از گشنگی بمیرن. کسی از گشنگی که نمیمرد، ولی او به چیش دیده بود. همه‌اش یکی تو دلش میگفت الان که بری خونه بچه‌ها دلوالا افتادن تو حیاط و از گشنگی تمام کردن. گشنگی هر صبح لحاف از رو لفته پس میکشید. همین که چشم باز میکرد جنگ با جهان شروع میشد. هفته یک بار دم نونوایی دعواش میشد. یکو از تو صف داد میزد چونه کوچیک گرفتی خدا خواست ترازو بیار جلو همه بکشمش. چونه خمیر. خدا خواست میگفت ماسی فرموندارشم ترازو نمیذارم، برو گم شو مردی که گو. خمیرگیر و دخلدار میافتادن تو بختش، تا میخورد میزدنش، بعد میرفت و تا زخمهاش هم بیان پیداش نمیشد. کارگر شرکت سمپاشی شد. میرفتند جوبهای شهرداری که کرم ازش صادر میشد را سمپاشی میکردند، ولی 4 ماهی یک بار حقوق 2 ماهشان را میدادند. پیمانکار به خاطری که زمین زیر پاش سفت بماند رفته بود گلاب پاشی نماز جمعه را هم بدونی که پولی بابتش بخواد برداشته بود تا روز تنگی به کارش بیاد و احیانا سر سال یک شرکت حرامزاده‌ای فقط بابتی که ماشینالات بهتری دارد یا سم گرونتری تو تانکاش میریزد کار را از دستش در نیاورد. جمعه تا جمعه لباس قشنگی تن کارگرهاش میکرد، سوار وانتشان میکرد، میبرد حین خطبه گلاب بپاشند. آخرین تکه های مبارزه که مانده بود تو تن لفته این بود که از غروب پنجشنبه نمیشاشید. جمعه قبل رسیدن به جایگاه عقب وانت در می آورد و همان تو حرکتی تانک خودش را پر می کرد و باقی سمپاش ها شب می زدن براش. مجاب پیمانکار کرده بود بذاردش صف اول دوم. مثل یک کارگر آرمانخواه می ایستاد روبروی رئیس رؤسای شهر و با حد زور تلمبه می زد تو سر و صورتشان. اونا با این که مثل بروسلی شق و قیام نشسته بودن به مرد گلابپاش لبخند رضایت و این که ما خدمتگزاری بیش نیستیم میزدن، در حالی که شاش مرد رو شقیقشون چور بود. لفته دیگر آن دعواکن وحشی رافائل دوست نبود که میخواست یک روز توی موناکو هتل داشته باشد. دیگر میخواست یک آدم معمولی باشد و سرآخر به مرگی بی خود و بی شکوه بمیرد. قصد کرده بود یکی از محصولات هرز خداوند باشد و بی خودی آفرینش با او برملا شود. تا اینکه یک شب که نیم بطر عرقی پیدا کرده بود نشسته بود دم دریا نزدیکی های فانوس، الو باطل شلشلکی آمد، کند زد نشست کنارش، گفت بینم یه چرا الکلی. لفته شیشه را گرفت سمتش و با تعجب گفت این دفعه زود آزاد شدی باطل. گفت عفو خوردم. لفته گفت چه عفوین که به دزد خونه فرماندارم میخوره؟ باطل پیش از آن که کند شیشه را هوا کند گفت قانون حفره زیاد داره و بگینگی خندید. زدنتم قانون خشنه. بیلرسوت یعنی لباسکار یک شرکت پدر مادرداری تن باطل بود. لفته گفت با این پاد تو شرکت حفاری هم کار میکنی الو؟ رفتی ابزار بلند کنی؟ نه قلمو تو میشناسم. باطل گفت مغز تو از رفتار ما خراب داره. البته که همه گشنه ایم،
و رو کارتونش دراز کشید و خیره ستاره ها شد. الو باطل همین کارتون بود برای روش خوابیدن، مقدار پیوسته الکل برای زندگی خارج از سیاره زمین و یک کتاب قانون کلفت، کتاب برگی که پر جای سوختگی سیگار و شره چایی بود. دائم المطالعه بود. به علی سیگاری گفته بود ما قد قطر این کتاب وحشیم. گفته بود هر بند تازه‌ای که اضافهش میشه مطمئن‌تر میشم که چرا نباید بیام پایین تو سیاره شما زندگی کنم. نمیگفت ریدم تو بوشهر یا ریدم تو ایران. اعتقادش ریدن به تمامیت سیاره بود، سیاره انسان‌ها. اما واقعیتش این بود کتاب را زیر و رو میکرد که باگ‌ها و دروهاش را پیدا کند برای حمله. باطل آروم گفت شرکتی که توشم داره 20 متری خونت لوله میکشه، یه انشاب 2 اینچی از لوله اصلی بکشیم داخل خونت، سهم نفتمون همون اول کار ورداریم از دولت. بعد همانطور تاقباز دستهاش را باز کرد گفت اگه میگی تا از آسمان ها فرود بیام. غیر از برای خوراک و خلا باقیش تو کانال بودند. 8 روز بعد طبق تخمین دقیق باطل که یک نسخه از نقشه لوله گذاری شرکت را داشت 40 اینچی رسید برابر خانه و افتاد تو تله. لوله 1 اینچی مثل ماری که ورزایی را بخواباند و غلط بدهد تو خاک دست انداخت دور گردنش و یک شب تا صبحی تقلا کرد و خورشید که سر زد فرو رفت به تن مهیبش. سیمجوش و موتور و بست و بندها را باطل قبلا دزدیده بود و استنبایی بود. رودخانه باریک و خشک چسبید به اقیانوس عنقریب نفت. زندگی واگشت. زندگی که راه خانه لفته بلد نبود واگشت، آمد داخل. سمیر و سمانه و عیزه را به نام صدا کرد و دست داد با آشان. لخ لخ کنان با دمپایی میرفت دور اسکله می ایستاد. از عبدی اسالی که نگهبان شرکت نفت بود میپرسید چه بارشن کشتی امروز؟ عبدی اسالی و باقی کارگرها روش میخندیدن که یعنی به تو چه گوزو، و خودش هم میخندید. ایشش کشتی جامائیکایی بود که بنزین هواپیما می آورد. سود 6 تانک بنزین را یک جا میکرد. خونه ای لفته یک تکه جدای فدرال بود و کار به کار ایران نداشت. یعنی زمان حکومت رفسنجانی تکه از بوشهر برهه کوتاهی یک دولت خودگردان داشت، مثل رابطه واتیکان با ایتالیا یا موناکو با فرانسه. همانطور که باطل کماف سابق رو کارتون دم دریا میخوابید، لفته هم با همان برو لباس دوره علافی و خشتک پاره دوره نداری میآمد تو انظار. اما وقتی برمیگشت تو اقلیم خودش یک لباس تو خونه ای داشت که عبای رفسنجانی جلوش دمکش دور دیگه هم حساب نمیشه. عیزه صبح یه گوشواری مینداخت، غروب یکی. سمیر برای دوچرخه لعله میزد، ولی لفته که حالا پدر صداش میزد متقاعدش کرد که شک میکنم با اون بابا. خونه شیراز که خریدیم نه یکی نه 2 تا 3 تا دوچرخه میندازم زیر پای بچم. و او هم میگفت باشه پدر. حال لفته خوش بود، دیگه خشمگین نبود. خونه پر بود استیک، پر بود برنج باسماتی و مارمالاد و پنیرهای خارجی. خدا خواست چونه ها را از قبل هم داشت کوچکتر میگرفت، ولی لفته هر بار که رفت اول سلام کرد. اصلا سراغ نداشت تو انتخاباتی که 2 تا جمعه بعد از کی اسم نوشته. به علی سیگاری که پرسیده بود سیچه دیگه مثل قبل نمیایی دم دکه روزنامه مفتی بخونی فوششون بدی ما بخندیم، گفته بود اولا سلام، دوما آدم میگه تا کی جون دعوا داره با زمین و زمان. علی آقا آخرش میخوای بسازی، خب الان بساز. توی شهر راه میرفت و سوت میزد، سوت که سالها نزده بود. صبح روز حادثه محمد تنگسیر رفیق سالهای نداری و کرمکشیش تانک رو کول داشت تلمبه میزد که حس کرد یا بو کرد یا اصلا به چیش دید که جوب وسط کوچه شاهان نفته. کرما جلو مرده بودن. راه آب وسط کوچه را گرفت و رفت تا رسید جلو خونه لفته. در زد، باز نکردن. محکم‌تر زد و همزمان صدا زد لفته، جواب نیامد. گفت عیزه، سمیر، سمانه. صداش از کوچه تنگ و ترشی در بوشهر به اروپای توی خانه نمی رسید. آن داخل صبح فردای عید پاک بود. لفته و عیزه و سمیر و سمانه با فراک و پاپیون و موهای حالت داده تاقباز خوابیده بودند و نیم بیشتر کبابها دست نخورده بود هنوز. شب بیداد بی کم و کسری گذرانده بودند و در خوابی عمیق گم بودند. جانو
تنگسیر زنگ زد آتش نشانی تا رسید زنگ زد پلیس و پلیس انگار که بخواهد الچاپو را بگیرد خانه را محاصره کرد. در باز شد. لفت انگار از تو نمایشی که متنش مال چخوف است آمد بیرون تا مجموع پلیس هایی که به زندگیش دیده یک جا اومدن دیدنش. وقتی دستبند میزدن رو دستش آروم بود، حتی لبخند داشت. کیفی تا تو سلول آخری تنش رفته بود که دست حکومت حالاها باید میگشت تا پیداش کند. به محمد تنگسیر که یواش پرسیده بود تو کی همه جیگردار شدی، گفته بود تو اوج گشنگی یکی میاد تو مغزت یه چیزی میگه، گوش حرف او بگی محمد. یکی یواش گفت سوراخ زیادن رفیق، انشاب میگیریم باز. لفته برگشت، هر چی چیش کرد لای جمعیت کسی ندید، ولی شک نداشت صدای باطل بود. بعد از لای پلیسا، امنیتیا و خود استاندار که به عنوان نماینده رفسنجانی آنجا بود راه باز کردند و بردنش. همه که رفتن محمد تنگسیر تانکش را گرفت کول رفت کرمهای کوچه کنسولگری را بکشد. هیچ کرم زنده ای نمانده بود. رفت سمت دکه علی سیگاری که شده بود پیشخوان دولت و خودش هم جای دمپایی عربی کفش ملی پاش میکرد. داشت رادیو گوش میداد. تو رادیو یکی را ساعتی پیش گرفته بودند که نفت این سرمایه ملی را گویا مدت‌های مدید به یغما می‌برده. زن تو رادیو یک شماره داد که اگه کسی سرمایه‌های ملی را هر طور هدر می‌دهد مردم به آن زنگ بزنند. علی سیگاری گفت بی‌شرفا. محمد تنگسیر گفت کیا؟ سیگاری گفت همین آدمای قرمساق که دست میکنن تو سفره مردم. محمد تنگسیر گفت یعنی کیا؟ علی سیگاری گفت محمد ای قخری یعنی معلوم نی کی؟ محمد تنگسیر گفت با خدا نه. مخلصم.